بریم. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. قیمت طلا 12,500 شده، احتمالاً 1,500,000 تومان دیگه جا داشته باشه، حتی نزدیک بله 1,500,000 تومان دیگه باز هم میتونه جا داشته باشه، یعنی بین 10 تا 12% دیگه باز هم جا داره. نقره در بستر بورس کالا گواهی سپردهش 260 میلیون تومان داره معامله میشه که باید 252 میلیون تومان باشه. خدمت شما عرض کرده بودم از زمانی که آموزش‌ها رو در بستر بورس کالا برای نقره انجام بدهیم، با توجه به اینکه گسترده دانش‌پذیران این مجموعه آموزشی در سطح کشورمون هست و خیلی از بزرگواران در شهرستان‌ها واقعا مشکل سرمایه‌گذاری رو فلز نقره رو داشتن، طبیعی است تقاضا روی نقره در بستر بورس کالا افزایش پیدا میکنه و کمک میکنه به نقشه‌بندیش. در حال حاضر 2 ساعت رو با بازار گذشته 64 میلیارد تومان معامله شده و دیگه روزانه بالای 100 میلیارد تومان معاملات نقره صورت میگیره و نقره یکی از گزینه‌های سرمایه‌گذاری بسیار جذاب میتونه باشه به دید بلند مدت، چون مصرف پنل خورشیدی داره و میتونه در ماشین‌های برقی بسیار کاربرد داشته باشه و بسیار جذاب باشه. اما به مناسبت روز حسابدار این لایو اختصاصی رو در خصوص حسابداری می‌خوایم برگزار بکنیم و در انتها قدرت یک حسابدار رو خدمت شما عرض می‌کنیم. جان مردم، پول مردم، حق مردم. بسیار بسیار اولی مربوط میشه به پزشکی، دومی مربوط میشه به رشته حسابداری، مدیریت مالی و اقتصاد و حق مردم هم مربوط میشه به رشته وکالت. 3 تا رشته بسیار پردرآمد، بسیار باکلاس و بسیار رده بالا در تمام جوامع در تمام نقاط کره زمین. چرا؟ به خاطر اینکه این 3 تا برای مردم بسیار حائز اهمیته. هوش مصنوعی تلاش میکنه که این 3 تا شغل رو بتونه در واقع کاهش بده، به خاطر اینکه درآمدهای خیلی بالایی دارن این 3 تا شغل و واقعا در رده خیلی بالاش نمیتونه این کار انجام بده، حداقل به دید کوتاه مدت. اما تو سطوح پایین دستی در بحث وکالت و در بحث پزشکی تا حدودی موفق بوده، تو حسابداری هنوز نتونسته. مخصوصا تو کشور ما یه مقدار زمان میگذره، نه به خاطر اینکه ما در واقع گرایش به تکنولوژی نداریم، نه، به خاطر اینکه ما محرمانه بودن اطلاعات برامون مهمه و مباحث مربوط به مالیاتی برامون حائز اهمیته. همونطوری که اپلیکیشن های حسابداری یا ثبت روزانه در واقع هزینه ها نتونسته آنچنان رونقی در بازار داشته باشه چون افراد اطلاعات مالی و حسابداریشون رو دست کسی نمیدن، این هم به همین صورت هستش. اما حسابداری یک رشته بسیار بسیار پردرآمده. حسابداری لهجه‌ت رو برم به معنای واقعی، یعنی زبان تجارت، یک رشته هستش که یعنی زبان تجارت، بیزنس لنگویج. حسابداری کارش این هستش که رویدادهای مالی رو ثبت میکنه و گزارش میده و نیاز تصمیم گیری اقتصادی رو برای در واقع فعالین اقتصادی برطرف میکنه. اگر ما در کشورمون تصمیم داریم که تغییر بکنیم و پیشرفت حاصل بشه، که چیزهایی که نیاز داریم علم زیبا حسابداری و نیاز داریم به حسابدارهای بسیار خوب، چه در بعد تهیه گزارشات، اطلاعات بسیار مفید و دقیق جهت تصمیم گیری، چه در بعد خود تصمیمات مالی و اقتصادی. از نظر بنده بیس علوم مالی حسابداری هستش و بدیهی است تمام علوم دیگر از اطلاعات حسابداری جهت تصمیمات اقتصادی استفاده میکنه و یک حسابدار از دفترداری میتواند شروع بکند تا به بالاترین رده یک سازمان برسه. رشته حسابداری یه مزیتی داره در کشور ما، در سایر کشورها هم به این صورته، در کشور ما خیلی جذابه. اونم این هستش که شما با طی کردن 3 ماه آموزش میتونی بری حسابدار بشی، یعنی یه سرمایه گذاری بازگشت سرمایه زیر 6 ماه رو خودت انجام میدی. یه دوره آموزشی 40-50 ساعته میری شرکت میکنی و میتونی بری کار حسابداری انجام بدی. برای کسبه، برای شرکت‌های کوچیک، برای اشخاص راحت میتونی بری حسابدار بشی. و با توجه به اینکه همه نیاز دارن به حسابداری، وحشتناک بازار کار قوی داره. یعنی شما حسابدار بیکار پیدا نمی‌کنی. حسابدارها انقدر سرشون شلوغه و انقدر کار براشون هست که مثلا در بعد تحلیلگری بازار سرمایه شما می‌بینی که حسابداری خیلی نمیرسه اصلا به این مرحله که بخواد درگیر تحلیلگری بشه. یعنی انقدر
کار برای حسابدار جماعت تو رسته‌های مختلف شغلی وجود داره که اصلا کار دیگه به تحلیلگری نمیرسه و شما تحلیلگری که حسابدار باشه خیلی کم داری میبینی. نظر بنده خیلی ایراد داره این کار، خیلی اشتباهه و خیلی از کشفهمی‌ها یا برداشت‌های اشتباه یا تحلیل‌های اشتباه به خاطر همین هستش که بازار تحلیلگری ما حسابدارای کمی داره و افراد حسابداری رو به گونه‌ای نگاه میکنن که انگار بیاد یه چیزی ثبت بکنه، فاکتور ثبت بکنه بره. نمیدونه که حسابدار میتونه ثروت جابجا بکنه. الان توی یه شرکتی که شرکت سرمایه‌گذاری هستش، اخیراً پیرامون تصمیم مالی که گرفته شده واقعا ثروت جابجا شده. سهم به شدت سنتیمنت مثبتی داره که همین کار رو تو بالا دستش هم داره انجام میده. یعنی میره تو مجمع افزایش سرمایه نزدیک مجمع عمومی نه ثبت نمیشه، به اندازه سود سهام تعلق میگیره، به خود سود سهام با سرمایه قبلی تعلق میگیره. حسابدار میتونه ثروت جابجا بکنه و واقعا رشته بسیار بسیار پردرآمد، بسیار کاربردی هم در زندگی شخصیتون هم در دنیای خود حسابداری برای کسب درآمد. بنده خیلی به کسانی که دنبال شغل دوم در اسنپ هستن توصیه میکنم که حسابداری براشون خیلی بهتره، چون اسنپ هزینه اصطلاح که هم خودتون هم ماشینتون خیلی بالاست و هر چقدر شما کار بکنی چیزی بهت اضافه نمیشه، اما کمان که مستهلک‌تر هم میشی. اما حسابداری حسش این هستش که شما هر چی کار میکنی پتانسیل درآمدزایی پروژه بعدیت بیشتر میشه و بنده افتخار دارم خیلی از کسانی که در یک برهه‌ای در یک تایمی توی یه مسافتی مزاحمشون شده بودن و در اسنپ کار میکردن الان حسابدار کردن، یعنی الان حسابدار شدن و دیگه کار نمیکنن. و به شما نازنینان توصیه میکنم اگر دنبال شغل دوم هستید، مخصوصا نوجوان و جوان هستید، به جای اسنپ کار کردن حسابداری رو یاد بگیرید و برید حسابداری کار کنید. هم به درد زندگی شخصیتون میخوره، هم درآمد خیلی خوبی دارید. بنده دانشجو داشتم که از کار دوم اسنپ ول کرده رفته حسابداری، انقدر حسابداری علاقه‌مند شده فوق لیسانس رفته حسابداری خونده. یعنی لیسانس عمران داشته، کار عمران میکرده، وقت آزادش داشته اسنپ کار میکرده، بعد حسابداری کار کرده به جای اسنپ، بعد الان فوق لیسانس حسابداری داره، کلا دیگه عمران اصلا کار نمیکنه. و ما افتخار داریم در مجموعه خودمون هم از رشته‌های غیر مالی بچه‌ها اینقدر علاقه شدن تو علوم مالی اومدن تحصیل کردن و الان رسما تحلیلگر درجه 1 هستن. توی رشته حسابداری شما با داشتن لیسانس در هر رشته‌ای مدارک بورسی، اصول بازار سرمایه، تحلیلگری، معامله‌گری، ابزار مشتقه و امثال هم بگیری، میتونی استخدام رسمی هم تو شرکت‌ها و کارگزاری‌ها و تامین سرمایه‌ها و شرکت‌های سرمایه‌گذاری بشی. یعنی بستر استخدام در رشته حسابداری بنا به تقاضای وحشتناک زیادی که وجود داره، سهولت استخدام زیاده. لزوما گیر مدرک نیستیم، مگر اینکه شما بخواید سازمان‌ها و شرکت‌های خیلی بزرگ برید در فیلد مالی یا حسابرسی، حتی حسابرسی هم اونم خیلی نمیخواد، حسابداری بیشتر. یعنی شما تحلیلگر بخوای بشی مدرک حسابداری نیاز نداری، مدرک اصول بازار سرمایه کفایت میکنه برای همین الان بازار تحلیل کشور ما اصلا حسابداری وجود نداره. اکثرا رشته‌های غیر حسابداری مطالعه کردن و تحلیلگر شدن. چرا؟ چون حسابداری انقدر براش کار زیاده، طرف مثلا میتونه بیاد یه هزینه آموزش میده، 3 ماه میره آموزش میبینه، ماه 4م استخدام میشه، 3-4 برابر هزینه آموزش رو در میاره و سریع جذب بازار کار میشه، اصلا دیگه وقت نمیکنه بخواد به تحلیلگری برسه. 5 تا پروژه میگیره، هر هفته یه روز میره پیش هر کدوم 8 میلیون 10 میلیون تومان میگیره، ماهی 50-60 میلیون تومان کف حقوقشونه. یعنی حداقل درآمدی که حسابدار میتونه در سال داشته باشه 150 میلیون تومان بخواد برای خودش بسازه. این دیگه بدترین حالت ممکن، یعنی دیگه هیچ کاری دیگه نکنه. اگه زبل باشه، مدرک تحصیل نداشته باشه، حسابداری بلد باشه، 5-6 شرکت بگیره، راحت سالی 600-700 میلیون تومان درآمد ایجاد میکنه و هزینه هم نداره که هر دفعه هم تجربه و تسلطت میاد بالا. بعد تنوع کاری خیلی زیاده تو حسابداری. شما تو دسته مالیاتی میتونی بری، تو دسته بیمه میتونی بری، حسابرسی میتونی بری، خود حسابداری میتونی بری کار بکنی، تحلیلگری میتونی کار بکنی و هر کدوم از اینا دوره خیلی دنیای متفاوت داره. مثلا شما میای تو دسته تحلیلگری میتونی معامله‌گر بشی، تحلیلگر بشی، مدیر صندوق بشی، مدیر کارگزاری بشی و لا بلا بلا بلا. حسابرس میتونی حسابرس داخلی بشی، حساب مستقل بشی، عضو کمیته حسابرسی بشی، عضو کمیته حاکمیت شرکتی بشی، حسابرس مستقل دوره کمک حسابرس بشی، حسابرس ارشد بشی، مدیر بشی، سرپرست بشی تا برو به بالا حسابدار رسمی بشی. خیلی تنوع کاری و شغلی تو حسابداری بالاست.
و واقعا رشته دوست داشتنیه و واقعا رشته پردرآمدیه و واقعا رشته قشنگیه. یعنی کسی که صاحب یک کسب و کاره، یه بیزینس داره، یه تجارت داره، یه شغل داره، یه مغازه داره، نیاز به حسابداری داره. همه واقعا نیاز به حسابداری داره. کسی میخواد موفق بشه باید حسابداری رو بلد باشه. خیلی از کسبه ما در حال حاضر حسابداریشون، روش حسابداریشون مطابق اصول حسابداری در 60 سال گذشته است. چون در یک برهه اینقدر حسابدار در ایران کم بوده، تعداد کمی رفتن انگلستان تحصیل کردن و مطابق استانداردهای انگلستان حسابداری رو آموختن و اومدن توی بازار کار گرفتن و بازاری‌ها این مدل حسابداری رو یاد دادن. مثلا روش شناسایی سودشون روش سود ریالی نیست. سود بر اساس مفروض ثروت فیزیکیه. من چقدر جنس داشتم، چقدر جنس دارم. یعنی اصلا روش حسابداریشون منسوخ شده، اما هنوز دارن به اون شکل حسابداری میکنن و در حال حاضر تو کشور ما چون تورم خیلی زیاده، اتفاقا یه روش حسابداری خیلی کاربردی جهت ارزیابی عملکرد مالیه. یعنی حسابداری رو به گونه‌ای انجام میدن که اصلا طبق استانداردهای حسابداری مورد پذیرش واقع نمیشه، اما چون تورمه داره درست نگاه میکنه، انگار که تو در حسابداری اقتصادی هم وجود داره. و یه نیاز وحشتناک بازار ما، بازار کسبه ما هستش که روش حسابداریشون به روش فیزیکیه. خلاصه خیلی رشته پردرآمدیه، خیلی رشته لذت بخشیه. اگر برای خودتون در ترازنامه‌تون رو درست بکنید، رو دارایی‌های مختلفتون ارزش‌گذاری داشته باشید، عملکرد مالیتون رو بنویسید، درآمدها و هزینه‌ها، ثبت و ضبط رویدادهای مالیتون رو داشته باشید، واقعا آدم موفقی میشید. و حسابدارها، من خیلی دلم براشون میسوزه، حسابرسا رو خیلی دلم براشون میسوزه که این همه گزارش‌های مالی شرکت‌ها رو تهیه میکنن، برای خودشون تهیه نمیکنن. این همه تلاش برای دیگران میکنن، برای خودشون تا حالا نشده خودشون حسابرسی بکنن، خودشون برای خودشون زحمت بکشن. تمام کسانی که در رشته حسابداری میخوان درس بخونن یا فارغ التحصیل رشته حسابداری اصلا کار پیدا نمیتونن بکنن، همه اینو با یه دوره حسابداری خیلی خوب میرن سر کار، مدرکشون زنده میشه. تمام کسایی که کارآفرینن، تولید کنندن، کاسبن، حسابداریشون اوضاعش خرابه، حسابدار خوب نداره، خودش هم نمیدونه هیچ چیزی به دردش میخوره. 40-50 ساعت 2-3 ماه قشنگ حسابداری یاد میگیره، خودش 0 تا 100 کارو میگیره دستش، حالا یکی میاره فقط کنترلش میکنه دیگه. تمام کسانی که تحلیلگری در سطح حرفه‌ای میخوان انجام بدن، حسابداری به دردشون میخوره و باید بلد باشن. یعنی در سطحی باید باشن که هم رویدادهای مالی رو بتونن ثبت بکنن، هم گزارش بدن. یعنی گزارش مالی رو بتونه تهیه بکنه، چه برسه به تحلیلش. اونی که تهیه میکنه خب دیگه خوردتش دیگه تحلیل که کاری نداره براش. درنچه رنج کسانی که به این علم بسیار زیبا نیاز دارن بسیار بالاست و ما باید در سطح محصولی خیلی در فارغ التحصیل حسابداری داشته باشیم. الان تو مجلس ما یه نفر دکتر حسابداری داریم، تعدادش کمه دیگه. ما باید در جایگاه‌های مختلف فارغ التحصیل‌های حسابداری باسواد داشته باشیم، چون حسابدارها گزارش‌های مالی تهیه می‌کنن، گزارش منابع مصارف در حسابداری دولتی تهیه میشه، قشنگ معلوم میشه کی به کیه، بودجه دقیق تهیه میشه، نه با 800 همت مثلا اختلاف، دقیق تهیه میشه، اعداد و ارقام درست گزارش داده میشه. حیف دیگه، حیف. ما خیلی به رشته حسابداری نیاز داریم و شرکت‌ها کاملا تفاوت ارزش‌های سهامشون بنا به تسلط مدیر مالی و تیم مالیشونه. یعنی خیلی از بانک‌های ما وضعیت مثلا بدی دارن، خب اما وضعیت ارزش سهامشون خوبه به خاطر اینکه تیم مالی باسواد داره. خیلی از شرکت‌های ما شرکت‌های خوبی هستن اما وضعیت سهامشون جالب نیست، چون تیم مالی تیم باسوادی نیستش. یعنی حسابدار با تقدم تأخر افزایش سرمایه میتونه تو ثروت شرکت تاثیرگذار باشه. ما الان 2 تا ویدیو آموزشی در دوره افزایش سرمایه برگزار کردیم، همین نکته رو اشاره کردیم که آقا حسابدار و تیم مالی میگه آقا ابتدا باید آور نقدی باشه، بعد تجدید ارزیابی، نه اول تجدید ارزیابی بعد آور نقدی. او افزایش سرمایه با شکست مواجه میشه. ببین، یعنی تیم مالی یه شرکت تاثیرگذار رو ارزش شرکت. حسابدار ارزش میتونه ایجاد کنه، حسابدار ثروت میتونه جابجا بکنه. خیلی علم قشنگیه و شما وقتی که حسابداری رو خیلی حرفه‌ای یاد میگیری، واقعا نبوغ مالی رو در خیلی از این شرکت‌ها ملاحظه می‌کنی. من یادم دقیقاً 2-3 سال پیش بود، یه شرکتی واقعا تعجب میکنم کی رفت خرید و چه استدلالی داشت. عجب اونی که شرکت رو فروخت آدم عاقل و باهوشی بود.
اومد چیکار کرد؟ اومد یه تقسیم سود بالای ظرفیت شرکت گذاشت، یه افزایش سرمایه از مبلغ نقدی و مطالبات داد، بعد شروع کرد سهامو به فروختن. از اون موقع تا الان سهام 90% اصلاح قیمتی تجربه کرده و اونی که شرکت رو خرید بدبخت شد. من نمیدونم چرا این کارو کرد. یا ما یه هلدینگ داریم در بازار بورس، در سال گذشته یه شرکت پتروشیمی شعبه پالایشگاه فروخت و کل سودش هم برداشت خورد و تموم شد رفت. و اون پالایشگاه اگر قیمت اون پتروشیمی رو به اون قیمت نمیخرید، 2-3 سال صبر میکرد، از محل سود سپرده ای که داشت میتونست کل اون پتروشیمی رو بخره و اون پالایشگاه بدترین عملکرد رو در بین تمام سهام‌ها داشت. من نمیدونم برای چی. اینا همه مباحث مربوط به حسابداری و مالیه. یه حسابدار وقتی باسواده قشنگ میدونه باید چیکار کنه. ما یه هلدینگ داریم در بازار بورس، اومد روی یه گزارش نون 81 ارزش گذاری سهام، تمامش رو مفروضات آینده بود. 3000 میلیارد تومان تامین مالی تو بازار بورس کرد. از هیچ پول خلق کرد. یه هلدینگ داریم، یه شرکت درست کرد، سهام شرکت‌های خودش رو خورد بهش داد، هویت بهش داد، آورد تو بورس، 120% گرونتر از ارزش واقعیش فروخته و الان داره خبرش میچرخه که سرمایه خیلی آینده بازار 120% نسبت سبدش گرونتره. راحت 5000 میلیارد تومان تامین مالی کرد. این کار حسابداراست. کسانی که فکر میکنن حسابدار مثلا میاد فاکتور ثبت میکنه میره، حسابداری رو نمیفهمن چیه. حسابدار سطح بالا ارزش ایجاد میکنه. واقعا نبوغ مالی دارن اینا، واقعا آدمای باهوشین و ما اینا رو تک به تک پیداشون میکنیم، آموزششون میدیم، کیس استادی بررسیشون میکنیم و سطح دانش‌پذیرامون رو میاریم بالا. شما زمانی که یه شرکت تودلی وجود داره، کلا تحلیل‌ها عمدتاً در سطح بازار سرمایه ما اشتباهه. یعنی فقط از همین کلمه تودلی خوشمون میاد که بگیم، مثلا میگیم طرف تودلی داره، این که چه شکلی باید تودلی رو تحلیل بکنی خیلی متوجه نیستن. یعنی مثلا یه شرکت بورسی مالک شرکت غیر بورسی، اون شرکت غیر بورسی پوسته است، اون مالک یه شرکت دیگه است که اون ارزشمنده، اینو متوجه نمیشه. یعنی متوجه این نمیشه که آقا اون شرکت تودلی اصلا خودش پوسته است، اون دوباره یه تودلی داره که اون جذابه. متوجه نمیشن. سطح تحلیل ما خیلی پایینه از منظر شرکت هایی که تودلی غیر بورسی دارن، خیلی ضعیفه. یعنی کسانی که تحلیلگر هستن خیلی موقع NAV شرکت ها رو حساب میکنن واقعا تعجب میکنن و متوجه این هم میشن که اکثر افرادی که تو بازار فعال هستن به شرکت های ذی مجموعه غیر بورسیش ارزش قائل نمیشن مگر به بهای تموم شده. اصلا ارزش قائل نمیشن چون اصلا محاسبه ایناشو بلد نیستن. فقط استثناء داشتیم توی سری از شرکت‌ها و صنایع، یعنی واقعا زیر 10 تا نماد از 750 تا نماد بوده که شرکت تودلی و ذی مجموعه غیر بورسی داشته، براش ارزش قائل شدن. زیر 10 تا نماد بوده. الان دارم به حضور ذهن میارم، مثلا شرکت سرمایه گذاری بوده، همیشه گرون معامله میشده، پی به 80% نویس 180% بوده. بعد فهمیدیم که آقا شرکت تودلی ارزش واقعیش همین بوده، الان بورسی شده که اون دوباره خودش سبدش کلا غیر بورسیه. یا مثلا متوجه شدیم یه شرکت روانکار یهو پی بی 10 نسبت همه داره گرون معامله میشه، بعد متوجه شدی تودلی مثلا اومده عرضه کرده تو بازار که اون یه مقدار برنامه زمانبندیش به هم خورد ولی امسال دیگه به سود نشسته و الان پی بی شده 7. یعنی خیلی موارد نادری بوده. مثلا پی بی 80% نوی شرکت سرمایه‌گذاری 140% بوده چون به خاطر مثلا اینکه این شرکت غیر بورسی داشته که اون 40% بنزین کشور تامین می‌کرد. خیلی موارد نادر زیر 10 تا شرکت تو بورسه. و اکثر کسانی که توی بازار الان توی یه هفته 2 هفته اخیر دنبال فرصتایی هستن که بخرن و واقعا بازار بهشون فرصت نمیده، سر تصمیماتی که حسابدارا گرفتن فرصتای سرمایه‌گذاری جذاب ایجاد کرد. الان دوباره یکی از هلدینگایی که رفته تو پروسه افزایش سرمایه 289% افزایش سرمایه داده، عمده‌ش هم آمار نقدی و مطالبات ده، این دوباره الان سهامش باز بشه، سهامش مورد استقبال بازار واقع میشه. چرا؟ چون دوباره میگه آقا به حق تقدم سهام جایزه سهام تعلق نمیگیره. من نمیدونم مثلا این کلک و این هوش مالی حسابدارا خیلی جذابه. که شما بذاری مثلا نزدیک مجمع عمومی عادی سالانه افزایش سرمایه بدی و بگی ثبت هم نمیشه. خیلی باهوش باید باشی دیگه. خب این میشه علم حسابداری. پس حالا شما میتونی علم حسابداری رو از دفتر نوشتن و ثبت و گزارشگیری یاد بگیری. ماهی 7-8 تومن برای هر کار هفته یه روز بری یاد بگیری، 5-6 تا بگیری، ماهی 40-50 تومن حقوق برای خود درست کنی.
میتونی هم بیای به سطح بالا که یه پاداش میلیاردی بگیری بابت کارهایی که داری انجام میدی. مثلا ما تخصص تلفیقی کم داریم تو کشور، کسانی که بتونن تلفیقی تهیه بکنن. تحلیل تلفیقی که تعطیل، اصلا هر کسی تحلیل تلفیقی میکنه اکثرا اشتباهه. یعنی ما مفهوم تلفیق رو نفهمیدیم که بابا تلفیق به معنای مالکیت نیست، به معنای کنترل مالی و عملیاتیه. بعضیا میگن سود و زیان تلفیقش پی به ایش 2، اصلا اون مال تو نیست، اون کنترل مالی عملیاتی. کی گفته تلفیق مال شماست؟ تلفیقی که مال شما نیستش که. شرکت 51% سهام یه شرکت دیگر رو داره، 100% عملکرد مالیش تو صورت سود و زیان تلفیقشه. شما EPS رو که نباید ملاک تلفیقت مثلا بذاری پی به ای حساب بکنی که مال مردم هم شریک شدی کردی مال خودت. اصلا تحلیل تلفیقی که هیچ، اصلا تعطیل، ما نمیدونیم، یعنی مفهوم سادهش هم متوجه نشدیم. و بعضی از شرکت ها واقعا تعجبه، شرکت تلفیق تهیه کرده 2 تا از سهام‌های عمدهش تو تلفیقش محاسبه نشده. ببینید ما چقدر حسابداری ضعف داریم. چرا؟ چون نگاه جامعه، شناخت افراد سطحشون پایینه. سطح سواد و دانش رو تجربه کردیم و تعداد حسابدارایی که واقعا به سطوح بالا میرسن کمن. چرا؟ چون شما تو کوچکترین چیزی که از حسابداری یاد میگیری میفتی به درآمدزایی. مثلا طرف یه دفتر قانونی بلده بنویسه که الان خدا رو شکر الکترونیکی شد، میفته به درآمدزایی. یه اظهارنامه پر کردن بلده میشه درآمدزایی. یه 2 تا مثلا با نرم افزار بلده کارا رو ثبت کنه، گزارش بده، 2 تا سود و زیان اینو تهیه کنه، میشه درآمدزایی. یعنی موارد ساده، حقوق و دستمزد، ارزش افزوده، بیمه، نمیدونم مالیات، قانون کار، قراردادها، پرسنل، این حرفا رو بلده میشه درآمدزا، میشه حسابدار، استخدام میشه، تمام میشه. توصیه‌ای که به حسابدارا میکنم این هستش که اگر در شغل حرفه و فعلیتون، این خیلی نکته مهمه، حسابدارا و حسابرسای نازنین هم تمام بچهای مالیچی، اگر در شغل حرفه و فعلیتون دارید میرید سر کار، هیچ دیگه یاد نمیگیرید، فقط دارید حقوق میگیرید، دارید اشتباه میکنید. وقتشه یه آموزش ببینید، یه لول باز کنید. حسابداری یکی از ایراداتی که داره اینه که افراد معمولاً پیشرفت و تغییر توش رو به کندی انجام میدن. چرا؟ چون معمولاً افراد به حسابداراشون اطمینان میکنن و یک حسابدار امینه، رازدار، صادق، درستکاره، خصلت‌های درست انسانی رو داره. در نتیجه اونجایی که کار میکنه نمیذارن بره بیرون، قدرش رو میدونن، تا میگه میخوام برم بیرون نگهش میدارن، راضیش میکنن. و اینا دیگه بعد از یه مدتی فقط اینا هستن که به شرکت دارن خروجی میدن، دیگه از شرکت چیزی یاد نمیگیرن، ورودی تو عین کارشون نیست. این خیلی بده، خیلی بده. بعد حسابداری تو صنایع مختلف کلا مسئلهش متفاوته. مثلا اون کسی که میره تو بانکداری اصلا یه رسته حسابداری جداست، ویژگی صنعته. اون کسی که میره تو زراعت و کشاورزی صنعت دیگه است. اون کسی که میره تو بیمه یه چیز دیگه است. حسابداری لیزینگ کلا یه داستان دیگه داره. ما برای زراعت و کشاورزی استاندارد جدیدش رو ضبط کردیم، به مصرف های اضافه کردیم. تنها دوره آموزشیه که شما اصلا آموزشی همچین چیزی رو میبینید. شما تنها دوره آموزشی که آموزش تلفیقی میبینی حسابدار نخبه ماست. تنها دوره آموزشی که تحلیل صورت جنین بچه نقد و گردش نقدینگی و کیفیت سود شرکت رو میبینی مصرف فایس ماست. تنها دوره آموزشی که ارتباط بین گزارشات مالی رو متوجه میشی و یاد میگیری دوره آموزشی مصرف فایس. یعنی آموزش ها واقعا یونیکه و سطح دوره‌های آموزش ما دکترای حسابداری هم بالاتره. یعنی شما بدون پیش نیاز میای از عدد خونی یاد میگیری، به مرحله میرسونمت که بالاترین سطح سواد مالی رو داشته باشی. واقعا تو مجمع، توی هر محفلی، هر کجا بشینی حرف بزنی طرف 3 تا تشکش بپره. چون من همیشه دوست داشتم باسواد باشم، سرم بالا باشه، با عزت و با احترام باشم. هر جا رفتم میگن آقا این واقعا آدم باسواد، یه حرف بیخود جلوش نزن. دوست داشتم باسوادی رو. و یه نکته هم بهتون بگم این هستش که حقیقتا همیشه پدرم میگفت تا هیچ چیزی بلد نیستی، باز باید بری بشینی بخونی. یعنی نتونستم تاییدیه پدر هنوزم بگیرم. هر دفعه چی بهش گفتم گفت تو هنوز بی سوادی، برو بشین بخون بابا. در صورتی که شما یه سری از ویدیوهای آموزشی ما رو ببینی مشابهش رو کره زمین ندیدی، واقعا ندیدی، تو هیچ دانشگاهی ندیدی، تو سطح لیسانس، فوق لیسانس، دکترا، تو هیچ جا ندیدی، واقعا ندیدی. ولی از نظر پدر که خودش مالیچیه و من مادرم هم مالیچی بوده، اینا میگن هنوز تو باید بخونی و باید سوادتو بیاری بالا.
روز پدرم گفت استاندارد شماره مثلا 34 رو شما تو دورات آموزشی حتما آموزش بدید، بسیار استاندارد مهمیه و این هم یه مزید بر علت بوده. اما به شما نازنینان چند تا توصیه خیلی مهم رو دوست دارم عرض بکنم. یک، بچه‌ها چیزایی که توصیه کرده بودن خدمتتون عرض کنم فکر کنم همه رو گفتم. یک، اگر دنبال کار دوم هستید حسابداری بهتر از اسنپ رفتنه، مخصوصا اگر نوجوان و جوانی. این توصیه اول. دو، اگر در رشته‌هایی درس خوندید که براتون کار نیست، لیسانس داری کار نداری، مدارک بورسی بگیر، یه دوره حسابداری شرکت بکن، برو سر کار، نترس. فوق لیسانست هم مالی بخونی تموم شده رفته. من یادمه برای آزمون دکترا رفته بودم شیراز، یه بنده خدای اومده بود مصاحبه دکترا، بعد فوق لیسانس حسابداری داشت، دکترا میخواست حسابداری بخونه، لیسانسش مامایی بود و هیچ مشکلی نداره. یعنی شما با لیسانس مامایی ولی فوق لیسانس دکترا حسابداری میتونه استاد دانشگاه هم بشی. کسی فوق لیسانس و دکتراش یک رشته باشه، چه حسابداری چه مدیریت مالی چه اقتصاد، تو دانشگاه میتونه استاد دانشگاه بشه. اگر میخواید استاد دانشگاه بشید فوق لیسانس دکترا بعد رشتهتون یکی باشه. اگر میخواید جذب بازار تحلیلگری بشید دنبال مدارک بورسی سازمان بورس باشید، مستر فایس رو بخونید، کتاباش هم بخونید، آزموناشو قبول میشید، برید سر کار. حتی اگه رشته مالی نیستا، اگه رشته مالی خوندی که هیچی، اصلا اوجب واجباته که دوره آموزشی بخونیم مکمل دانشگاه، چون تو دانشگاه مالیات درس نمیدن، بیمه درس نمیدن، قوانین مربوط به تامین اجتماعی، قانون کار، اینا عمدتا ناقص درس میده و این گپی رو ما بین دانشگاه و بازار کار داریم. این گپ رو مؤسسات آموزشی پر کردن. حالا هر کجا که دوست داشتید میتونید تشریف ببرید. ما افتخار داشتیم دوره حسابدار نخبه، افتخار نشیم هر کجا که دوست داشتید. ولی گپ دانشگاه و بازار کار رو شما باید با آموزش‌های تکمیلی تو دوره‌های آموزشی تکمیل بکنید. ولی کسی فارغ التحصیل حسابداری باشه نمیتونه بره سر کار. من خودم استاد دانشگاه هستم، از سال 93 تو دانشگاه تدریس کردم. تمام صفحه‌های آموزش پرورش رو به جز اصول حسابرسی 1 و حسابرسی 2 در رشته حسابداری دروس تخصصی همه رو آموزش دادم. حسابرسی 1 و 2 هم به خاطر اینکه تجربه کاریم کم بود آموزش ندادم، وگرنه تنها جایی که شما تحلیل، تفسیر و گزارش حسابرسی آموزشش رو می‌بینید دوره مستر فایسه. یعنی تسلط کامل نسبت به مطالعه گزارش حسابرسی و بازرس قانونی دارم و آموزشش میدم. اصلا یکی از ارکان بسیار مهم تحلیلگریه. اما خودم تو دانشگاه تا حالا حسابرسی درس ندادم، چون اعتقاد داشتم که تجربه کار حسابرسی نداشتم. تمام دروس سنتی 1 2 3 تدریس کردم، پیشرفته 1 پیشرفته 2 تدریس کردم، حسابداری اصول 1 اصول 2 اصول 3 تدریس کردم که حالا اصول 3 خیلی با سنتی هم یکی، حسابداری مدیریت آموزش دادم، منیجریال اکانتینگ، و میان 1 میان 2 آموزش دادم، مباحث خاص حسابداری مباحث خاص تدریس کردم و حسابرسی داخلی هم تدریس کردم، حسابرسی مستقل تدریس نکردم. مباحث مربوط به پولشویی، مباحث مربوط به حاکمیت شرکتی تمام تدریس کردم. میدونم صفحه‌های آموزش پرورش با بازار کار چه این لک آف نالج داره، یه فاصله داره. قانون مالیات ها آموزش شده نمیشه، صفحه نیست. مباحث مواد بیمه صفحه نیست. مثلا حقوق دستمزد هست ولی یک مقدار معلم باید دل بسوزونه که بتونه فاصله‌شو کم بکنه. فارغ التحصیل حسابداری معمولا حقوق خودشو نمیتونه حساب کنه. به خاطر بحث لک آف نالج دیگه. حالا به جای که قور بزنی یه دوره آموزشی مکمل باید بخونیم، جذب بازار کار بشی. 2-3 ماه هم هست بخونی، چه حالا حسابدار بودی چه حسابدار نبودی، راحت برات میتونی جذب بازار کار بشی. و علم حسابداری رو در زندگی شخصی در کسب و کارتون ازش استفاده بکنید و اینو بدونید که یه آدمی که باسواده و یه آدمی که موفقه قطعاً شم مالیش بسیار بسیار بالا هستش. بسیار بسیار بالا هستش. من تقریبا تمام موارد خدمت شما عرض کردم. هدیه ناقابل ما هم به مناسبت حسابدار نخبه کد کلمه حسابدار به انگلیسی هستش، جهت ثبت نام دوره آموزشی. هر کدوم دوست داشتید ما در خدمتتون هستیم. به جز مسجد سواساس تمام دوره‌های آموزشی ما رو میتونید با این تخفیف استفاده بکنید. تا کیش هم من اطلاع ندارم ولی حتما بچه‌ها تو سایت اطلاع رسانی کردن. اما یه نکته دیگه دوست دارم به شما عرض بکنم، هم خاطرات قشنگ باشه هم خاطرات خودم. بنده راستش خودم حسابدار خوبی نبودم با اینکه بالاترین کارهای حسابداری رو انجام دادم.
یکی از کارهایی که در دوران خدمتم انجام دادم رکورددار تهیه صورت‌های مالی بودم. دوره مالی شرکتمون 39 بود، 10 صورت مالی آماده رو میز بود و رکورددار گرفتن گزارش حسابرسی در عرض 9 روز پس از پایان سال مالی بودم. یعنی شرکت دوره مالی 39 بوده، 9 صورت‌های مالی حسابرسی شده گذاشتم رو میز مدیرم. یعنی کارهای حسابداری رو درجه 1 انجام دادم و رکورد زدم توی مثلا سابقه شغلی خودم و خیلی از کسانی که مدیر مالی هستن عرض بنده رو متوجه میشن. پرونده‌های مالیاتی و انواع اقسامش رو داشتم، کارهای بیمه انواع اقسام انجام دادم، انواع اقسام شرکت‌ها صنایع مختلف کار کردم و به بالاترین رده سازمان توی رشته حسابداری هم رسیدم و کار کردم. اما من حسابدار نبودم. چرا؟ به خاطر اینکه من پدرم هم مادرم حسابدار بودن و میدیدم که رشته حسابداری چقدر رشته سختیه. شما در سطوح بالای مدیریت و معاونت و هیئت مدیره اگر حسابداری بخوای کار کنی، واقعا هر روز باید به یکی جواب بدی. یه روز باید به پرسنل جواب بدی، مشکلات پرسنل هم از حقوق دستمزد و مساعده و وام و بیمه تکمیلی و امثاله. یه روز باید مدیر عامل و سایر هیئت مدیره باید پاسخ بدی. یه روز باید به بازرس پاسخ بدی، حسابرس میاد سراغت، ممیز میاد، بازرس بیمه میاد. اصلا هر کدوم که میان رسیدگی تمام میشه بعدی میاد. بعد اینا تا تمام میشه یهو نوبت اون یکی میرسه. مثلا حسابرسی تمام میشه 6 ماه گذشته دوباره حسابرسی باید بیاد. بعد اینا تمام میشه حسابرسی داخلی سر کلش پیدا میشه. انواع اقسام کمیته ها باید برگزار بکنی و اینا رو هی گزارش بدی. واقعا کار سختیه. من دوست داشتم برای همین تصمیم گرفتم با 7 سال سابقه بیمه بازنشست بشم و چون حقوق خیلی بالا هم میگرفتم و من اون موقع سقف حقوق دستمزد رو میگرفتم، سالانه 250 میلیون تومان حقوق بود، ولی بازم کفاف بهم نمیداد چون من میخواستم در جوانی بازنشست بشم. اومدم مسلط شدم به استانداردهای بین‌المللی گزارشگری مالی، International Financial Reporting Standard، به آیفارس مسلط شدم که الان چندین سال استانداردهای ایران داره کانورس میشه به آیفارس و رسما استانداردهای ایران مشابه استانداردهای بین‌المللیه. البته که موارد تفاوت‌ها وجود داره، اما در ظاهر در 90% شباهت داره، در باطن هم در 85% تا 90% شباهت داره. الان اون موقع نداشت. سازمان بورس مکلف کرد شرکت‌ها بالای 1000 میلیارد تومان صورت‌های مالی آیفارس تهیه کنن. تو ایران 10 نفر هم نبودن که بلد بودن. هیچی، ما سکه زنیمون راه افتاد. بنده هر صورت‌های مالی که تهیه می‌کردم کاغذی 5 میلیون تومان پول می‌گرفتم. گفتم این صورت مالی چند صفحه است؟ 50 صفحه، 250 میلیون دستمزدش. چند صفحه؟ 100 صفحه است، 500 میلیون دستمزدش. شرکت راهی نداشتش که میرفت سراغ یکی دیگه، یا شلوغ بود یا قیمت بالاتر میداد. چون من جوان‌ترین کسی بودم که آیفارس مسلط بودم و واقعا درآمد بسیار خوبی داشتم، پروژه‌های بسیار خوبی انجام دادم. با زیمنس آلمان همکاری کردم، اون موقع هیچ مشکلی نداشت، تو ایران بود نمایندگیش، براشون صورت‌های مالی تهیه کردم و از طریق شرکت مؤسسه حسابرسی هوروسمک تو دبی شعبه داشت، درخواست حسابرسی کردم، رنکینگ 4 مؤسسات حسابرسی دنیا بود. اونم میومد، اونم یه 500 میلیونم اون میگرفت. و ما کارهای بزرگی انجام دادیم. یعنی اگه تحریما نبود، بنده یکی از شرکت‌های بورس رو تمام کاراشو کرده بودم، همین الان تو بورس خودمونه، همه کاراشو کرده بودم تو بورس اسپانیا ارز اولیه بشه، همه کاراشو کرده بودم. صورت‌های مالی بین‌المللی، مؤسسه حسابرسی هوروسمک، گزارش تمیز، صورت‌های مالی تمیز، تمام مراحل آی پی اوشو انجام داده بودم براش، تو استاک مارکت اسپانیا بره پذیرش بشه و بعد بره توی اتحادیه اروپا و رسما اونجا معامله بشه. حیف این تحریم‌ها جلوشو گرفت. یعنی میخوام بهتون بگم که تو رشته حسابداری با اینکه من سقف حقوق میگرفتم ولی دوست داشتم جوان باشم، بازنشسته بشم، شروع کردم به کارهایی که کسی نمیتونست انجام بده. اون موقع دیگه بحث مشاور بیمه و مالیات اصلا برام جذاب نبود. پرونده مالیاتی بگیر، نمیدونم کم بکن، زیاد کن، دستمزد بگیر، درصد بگیر، فلان کن، اینا دیگه برام جذاب نبود. برام مهم بود که دستمزد وحشتناک بالا بگیرم. یعنی ما اگه تحریم نشده بودیم، بنده تو سن 26 سالگی بازنشسته می‌شدم. چون خوردیم به تحریم‌ها، یهو کاسبی ما دوباره خراب شد. ما دوباره مجبور شدیم که همون کار مالی و مالیاتی و اینا رو دوباره انجام بدیم. وگرنه من 1 سال و نیم سکه زنی بود. اون موقع یادمه کلاس‌های آموزشی درخواست بهم میدادن، 10 ساعت بیشتر آموزش نمیدادم، ساعتی 1,500,000 تومان، خیلی گرون بود. 15 میلیون میگرفتم، 10 ساعت بیشتر آموزش نمیدادم. یه رسما شما رو فقط آشنا می‌کردم، مثلا آموزش نمیدادم. پول شما می‌خواستی بدی اصلا قبول نمی‌کردم که رشد شخصیتی نکرده بودم که. مثلا میگه آقا مثلا بیا ما هزینه‌شو میدیم به ما یاد بده، یادت نمیدادم.
به خاطر اینکه هر کار 500 میلیون درآمدش بود. دیوانه بودم مثلا شریک درست بکنم، رشد شخصیتی هم نکرده بودم، راستشو بهتون بگم. فقط دنیای مادی برام مهم بود، فقط دنبال مادیات بودم. میگفتم آقا این چیزی که من میدونم پوستم کنده شده، 4 تا پرسنل و تیم درست کردم، زبان انگلیسی رو بشیم آیفارس ترجمه کردن، اینا رو یکی یکی بند به من تفاوت درست کردم، بیام اینو آموزش چی بدم. اصلا به 1 میلیارد هم آموزشش نمیدم، با اینکه 1 میلیارد خیلی پول بودا. بذارید یه مقدار عدد و رقم‌ها رو براتون ملموس بکنم. 70 متری نوسا سو پاسداران بود 800 میلیون تومان. 70 متری نوسا سو پاسداران بود 800 میلیون تومان. این 1 میلیارد این بود. یعنی من با یه دستمزد آموزشی میتونستم یه آپارتمان راحت بخرم. بعد مثلا یه بزرگواری میاد، بعد بهش میگم آقا من 28 سالگی بازنشسته شدم. بعد مثلا فکر میکنه با یه حسابدار معمولی طرفه. بابا جان، حسابداری که 28 سالگیش بازنشسته شده یعنی 1 0% حسابداری رو بلده، 2 0% سرمایه گذاری هم بلده. یعنی شما مثلا مباحث بدیهی که در خصوص اقتصاد وجود داره که مثلا میگه آقا شرکت بخر، 3 ساله سرمایه‌ت رو وردار، دارایی رایگان ایجاد کن، 1 اون سود سهام بگیر. بعد میگه آقا چه کاری ما بذاریم مثلا 3 ساله بگیریم، صندوق درآمد ثابت از 36% بده، اونم 3 ساله برمیگردونه. خب یعنی تو فکر می‌کنی این چیز ساده به عقل من نرسیده، تو بهش رسیدی؟ مثلا چیز به این سادگی رو من بهش توجه نکردم، یعنی من از تورم دارم جا میمونم و بازنشسته شدم. بابا جان تمام این مسائل و بدیهی اصلا راجع به اینا دیگه اصلا یه فکری نباید بکنی که شما باید بیای 750 تا شرکت رو بریزی رو ترازوهای سختگیرانه که من بهت میگم حاشیه سود بالا، تقسیم سود بالا، رشد فروش بالا، تقسیم سود بالاتر از تورم، صنعت خوب، قیمت گذاری دستوری نباشه، نرخش آزاد باشه، نه طرح توسعه داشته باشه، تو بورس کالا ترجمع باشه، صادرات محور باشه، پی به دی زیر 4.5 داشته باشه، بازگشت سرمایه 2 سال نیم داشته باشه، اون شرکت روشش بالاتر تلاست. بعد میگه آقا مثلا همچین شرکتی نیست، میگه همین الان هست، همین امروز 300 میلیارد تومان معامله شده، بیشتر ارزش معاملات از آن این بوده. چی میگی نیست؟ هست. شما ترازوات با ترازوهای من فرق میکنه. شما دوره گردش کالا، دوره وصول مطالبات به دارایی‌ها، کیفیت سود اصلا بررسی نمی‌کنی که. شما مثلا میگه آقا فلان سهم داروی پی بی 3 اصلا مرتعید بنده نیست، چون تقسیم سودش که بالاست کیفیت سود نداره که، این باید افزایش سهام و نقدی و مطالبات بده. اصلا اون پول اصلا نمیتونه بیاد تو جیب سهامدار. کیفیت سود توی سری از صنایع ما افت پیدا کرده. خب توجه بکنی به تغییرات، توجه بکنی به وضعیت صنعت. کسی که 28 سالش بوده تو حسابداری بازنشسته شده آدم معمولی نیستش که مثلا یکی اومده نشه یه حسابدار معمولی چه شکلی این شکلی شده. خب بابا جان 1500 تا کتاب خوندم، شما میتونی بسم الله بیا بخون. الان آموزشایی که بنده تو این 5 سال اخیر عرض کردم هر دفعه آموزش جدیده. دانشجو دارم 5 سال افتخار داریم خدمتشم، بیاد بگه آقای خسروانی شما داری تکراری آموزش میدی، هر چی خواستی من بهت میگم. 5 سال که چیزی نیستش که، چون میدونی چرا بنده از سال 84 دارم حسابداری میخونم. از 84 حسابداری خوندم، 85 خوندم، 86 ورودی دانشگاه بودم. تو 24 سالگیم جوانترین ورودی دکترای حسابداری دانشگاه علامه بودم و 24 سالگیم جوانترین استاد دانشگاه بودم. خب پس من MP3 خوندم دیگه، 4 ساعت خوابیدم، 20 ساعت فقط تلاش کردم. خسته میشدم رمان و فلسفه و نجوم و تاریخ خوندم. خب زحمت باید بکشید دیگه. الان میگم آقا جان بشین مثلا مستر فایز رو بخون، میگه آقای خسروانی ما اومدیم تو دوره 40% هم بازدهی پیدا کردیم اما با انتظار داشتیم 100% کسب بکنیم. و میگه آقا چی خوندی؟ میگه چی نخوندم، مثلا فقط دارم مثلا پیگیری مطالب کانال مکمل آموزشی تو میکنم. این آخه به درد نمیخوره که شما اگه میخوای واقعا مسیر 35 ساله بازنشستگی رو بکنی 10 سال 7 سال 5 سال، خب تو بعد اون 35 سال بود دوی دیگه. بنده که نخوردم و بخوابم که مثلا بگیم آقا جان این با خوردن و خوابیدن رسید به 7 ساله مثلا تونست این کارو جمع بکنه. یکی این که قانع بودم خط حرص و طمع معلوم بود. الان به اعتقاد بنده یه پست آموزشی اتفاقا میخوام تهیه کنم تو این هفته. میخوام فردا برم سفر، تو سفر براتون پست بگم جذاب‌تره. فکر کنم ویوش میره بالا. شما با 20-25 میلیارد تومان میتونی بازنشسته بشی، یه خونه 10-12 میلیاردی بگیری، یه ماشین 2-3 میلیارد تومانی بخوای بگیری، مابقیش هم کلا بدی سهام، بازنشسته میشی. ماهی 200 میلیون تومان درآمد میتونی ایجاد بکنی. خب اطلاع نداری 180,000 نفر تو بورسن،
90 میلیون نفر خارج بورسن، این 89 میلیون نفر همه متخصص بورسن، میگن بورس به درد نمیخوره. خب چون اطلاع نداره اصلا. الان صورت مالی شرکت رو بذار جلوش، میگه بورس به درد نمیخوره، بذار جلوش بگو آقا اینا رو بخون به زبان فارسی اگه تونست بخونه، اما اعتماد به نفس کاذبو داره که اظهار نظر بکنه. اصلا فرصت دیگه این تو هست نمیفهمه، مثلا فکر نمیکنه که آقا تو این شرایط با این ریسکی که وجود داره، با این شرایط تورم، با این شرایط ارز، این 170,000 نفر دنبال چی ان تو؟ اینا مگه 99 رو ندیدن که تا شدن ملت رفتن؟ اینا دنبال چی ان اصلا؟ بنده از سال 90 91 تو بازار بورسم، الان تقریبا 14 ساله. خب بابا بپرس دنبال چی بودی تو این 14 سال؟ به جایی که قضاوت اشتباه بکنی، به جایی که تحلیل اشتباه بکنی، به جایی که اصلا هیچی نمیدونی اشتباه نتیجه گیری بکنی، اظهار نظر غلط بکنی. گفتم 6 ماه دوم بازار بورس خوب میشه. از 2 مرداد که اولین روز کاری بوده تا به امروز یه تک رشد کرده. چرا وقتی متخصص نیستی دقیقاً روزی که بهترین موقع سرمایه گذاری شما گفتی بیا بیرون، خب بیا. الان سقف تاریخیش هم رد کرد، تازه اصلا سقف‌های ریالی رو رد کرده، دلاری رد نکرده، طلایی هم رد نکرده. اصلا ولایی که تو خرید سهام توسط این 180,000 نفره، امروز 160,000 نفر بوده، 180,000 تا فروش، اصلا حد و اندازه نداره. 1000 میلیارد تومان ورود پولش، 12,000 میلیارد تومان ارزش معاملات. امروز بازار بورس ما بازار طلا بهتر بوده. خیلی جالبه، چون معاملات چهارشنبه هم خیلی جذاب بود. و الان این بورس بازار حرفه‌ای همه منتظر این هولدینگ 130 همتی ان که این افزایش سرمایه داده به زودی باز بشه، دوباره خودش از حق تقدمش رو سهام جایزه جذاب‌تره. بابا جان نمیشه که مثلا هی بگی آقا دستوریه. خب با 750 تا نماد دستوری آخه؟ بله دستوری داریم روی سری صنایع، رو همش که نداریم که. سهم داریم از اولین روز کاری بعد از ریسک نظامی تا به امروز 140% بازدهی داشته. نماد داشتیم که از طلا بازدهیش بالاتر بوده تو همین شرایط، همین بازدهی. خب بابا من دلم براتون میسوزه، وگرنه که اون کسانی که بنده اینا رو میبینم اینا همه کسایی هستن که بازنشست شدن، همه بورس بازن، همه حرفه‌ای هستن و اصلا میگن آقا برای چی داری آموزش میدی؟ میبینمشون اینا آموزش نمیدن، اینا اطلاع رسانی نمیکنن، چون به نفعشه. هرچی کمتر آموزش بدی اطلاعات کمتره، خب عدم تقارن اطلاعاتی بالاتر، تصمیم گیری راحت‌تر، حجمم کمتره دیگه. بنده به شما عرض کردم ما یکی از مراجع آموزشی در سطح کشوریم، سپرده نقره بورس کالا رو آموزش بدیم، ارزش معاملات بالای 100 میلیارد تومان هر روز اتفاق میفته. الان ببین دیگه، سپرده کالا روزی 20 میلیارد 30 میلیارد تومان به زور معامله میشد، الان بالای 100 میلیارد تومان داره معامله میشه. چون آدمای باسواد و باهوش رو تحصیل کرده، همینایی که الان نابغه مالی ان تو بورس، همه اینا پاشدن اومدن دیگه. همه اینا همه جا هستن، اطلاعات بروزه، نه تنها پیش ما میان، پیش همه دارن میرن. میگه این ببینیم چی گفت، اون چی گفت، این چی گفت، اون چی گفت، همه رو قربال میکنه، همراه همه هم هست، نظر همه هم براش مهمه. بنده مثلا میگن آقا جان سقف تاریخی عالیه، اون کی میگه سقف تاریخی به درد نمیخوره، نظر جفتش رو توجه میکنه. یه کسی خیلی بانمک بود میگفت شما اکثر چیزهایی که میگی نسبتاش جذابه تو سقف تاریخی بررسی میکنی، مثلا به جایی که اینو یه پوینت مثبت ببینه انتقاد میکرد. مثل میمونه مثلا میگه آقا یه نوجوان و جوان همیشه تو اوج خودشه، این برای سرمایه گذاری خوبه، میگه نه اونی که مثلا جوان بوده معتاد شده الان تازه دوباره میخواد ترک کنه اون خوبه. ببین یعنی اصلا مباحث ساده زندگی رو متوجه نیست، بعد خودش رو در جایگاه انتقاد قرار میده. خب حالا خوبی این بازار چیه؟ خوبی این بازار اینه هیچ کیش رو نمیبینه. پس بنده از علم حسابداری در جهت سرمایه گذاری تو بازار بورس خیلی استفاده کردم و به شما قول میدم که سطح آموزشی که اینجا میبینید متفاوت و منحصر به فرد باشه. این لایو رو به مناسبت روز حسابدار در خصوص مسائل حسابداری، بازنشستگی با سهام، درآمد غیرفعال و توانایی و قدرت علم حسابداری تقدیم حضور کردیم. اما در هفته‌های بعدی لایوی که برگزار بکنیم مشابه سه تا لایو گذشته دوباره سطحش بسیار بالاست. تخصصی گزارش مالی رو میریزم بیرون، زبان تجارت وقتی بهت میگم بهت ثابت میکنم، یعنی این عدد و رقم و این عناوین حسابداری چی داره بهت میگه، اینا همه حرف میزنن. وقتی یه متخصص مارای میگیره دستش میفهمه چیه، به بنده هم وقتی صورتهای مالی و عدد رقم نشون بدی بهت میفهمم چیه. بنده نیاز ندارم پاشم برم تو اون کارخونه ببینم چه خبره، گزارش مالیشو ببین نشون بدی بهت میگم اون تو چه خبره.
از سامانه کدال 700 تا شرکت نگاه کنم بهت میگم تو کارخونه چه خبره، کدومش درجه 1، کدومش درجه 2، کدومش هم به درد نمیخوره. این علم حسابداری و قدرت حسابداریه. پس این که مثلا فرض کنید که شما مثلا می اینجا اظهار نظر میکنید که حساب داره مثلا ساده چه شکلی به این درجه برسه، بله زحمت میخواد، شدنیه ولی زحمت میخواد. 6 ماه تا 1 سال دوره تخصصی مستر پاییس و FLM با هم دیگه زمان میبره بخونید، تجربه نیاز داری، ولی نتیجهش چه ارزشمندی چیه؟ یه دونه لپتاپ و یه دونه اینترنت تو برمی‌داری، هر کجا که دلت خواست میری زندگی میکنی. و بنده به عشق رسالت و وظیفه‌ای که دارم آموزش میدم و قبل از اینکه آموزش بدم بازنشست بودم و زمانی که تو اوج خودم باشم، جوان باشم، با کیفیت که دوست دارم آموزش میدم و زمانی که ببینم دیگه این کیفیت رو نمیتونم داشته باشم دیگه قطعا آموزش میدم و برمیگردم به دوران بازنشستگی. اون لوکیشنی که دوست دارم زندگی میکنم و سود سهامو کیف میکنم، لذت میبرم. به شما هم توصیه میکنم تا جوان هستی، تا نوجوانی، تا اوضاع خوبه، درآمد خوبه، اوج فعالیت‌های کاریت، اوج تواناییت، پستت، مقامت، درآمدت، به جایی که هی هزینه‌تو بیاری بالا، لایف استایلتو گرون کنی، یه 4-5 تا دارایی خوب بگی، آرامش خاطر برای خودت ایجاد کن، یه درآمد غیر فعالی که بدون خودت بتونی درآمد ایجاد بکنی برای خودت درست بکن، کیف کن، لذت ببر. این با مسلط شدن به علوم مالی و حسابداری موثره و سرمایه‌گذاری در بازار بورس بسیار بسیار خوبه. یه همه الحمدلله پیشگویی میکنن، ما هم بذار بکنیم، مگه ما چیمونه بقیه کمه. از نظر بنده شما به زودی شاهد سرمایه‌گذاری خارجی خواهی بود و مشارکت سرمایه‌گذاری و تغییر تکنولوژی در صنایعی که ابتدای زنجیره ارزش هستند خواهی بود. و بازار بورسی که امروز شاخص تاریخی سقف تاریخیش رو رد کرده و تقریبا اولوش 3500 قطعا تارگت های بالاتری خواهد داشت و این محلی جهت جذب سرمایه و تامین مالی و رشد و توسعه خواهد بود. از نظر بنده سال 2026 میلادی سال رونق در اکثر نقاط دنیاست و سنتیمنت مس در بازار جهانی بسیار سعودیه که امروز 11600 دلار و مؤسسات مالی اعتباری برآوردهای 13000 دلاری براش میکنن. الان 11600 دلار ضرب در دلار 120 تومن، هر یک کیلوش باید 1390 معامله بشه. تو بورس کالا زیر 1300 داره معامله میشه، چون دلاری که کاتود مس تو بورس کالاست مطابق دلار آزاد نیست و نقره که 58 دلار و 40 سنت هستش در یک سال میلادی بعدی قطعا بالای 70 دلار خواهد دید، چون رونق اقتصادی تقاضا برای نقره و تقاضا برای مس رو به شدت زیاد میکنه و سال 2026 میلادی در اکثر نقاط دنیا شاهد این خواهی بود که سهام بیشترین بازاری رو نسبت اکثر نمادهای گزینه‌های سرمایه‌گذاری یا اینسترومنت‌ها در تمام بازارها داشته. یعنی سال کاهش نرخ بهره، نزدیک شدن اینترست ریت‌ها به قبل از کووید 19 و رسما اوج رونق اقتصادی خواهد بود سال 2026 میلادی. و از نظر بنده ریسک‌های ژئوپلیتیک در تمام نقاط، در اکثر نقاط دنیا در سال 2026 بسیار بسیار پایینه. سنتیمنت کامودیتی ها مثبته. بورس ما یه بورس کامودیتی بیس، عمده نمادهای ما بر اساس کامودیتی در بازار جهانی و وضعیت بسیار خوبی دارن. فقط کافیه 3-4 تا تصمیم درست و 3-4 تا زیرساخت رو فراهم بکنیم. همین که یکی از این تصمیمات بسیار درست که در جهتش داریم حرکت میکنیم تک نرخی کردن ارزه که با شروع عرضه صندوق ارزی در بازار بورس مراحل تک نرخی شدن ارز داره سپری میشه. اگر روزگاری دیدید بحث صندوق ارزی در بازار بورس کلیک خورده، بدانید که در مسیر تک نرخی شدن ارز هستیم. دنبال صندوق ارزی نباشی یا دنبال شرکت‌های سادات محور باش. و از زمانی که این بحث مطرح شده بازار بورس مثبته. بورس بازار دنبال این باشن و حواسشون به این باشه اخباری که در خصوص صندوق ارزی داره میاد نوید تک نرخی کردن ارز رو داره میده و تک نرخی کردن ارز برای اقتصاد کشور بسیار مثمر ثمر و مفیده و قطعاً بسیار رشد و شکوفایی رو برای شرکت‌های بورسی ما و غیر بورسی فراهم میکنه و بسیار بسیار آسیب‌هایی که به اقتصاد وارد شده رو جبران میکنه و تسهیل میبخشه. بنابراین 4-5 تا تصمیم خوب و 4-5 تا زیرساخت درست برای تولید با توجه به منابع غنی هم نفت، هم گاز، هم معدنی واقعا میتونه تحول رو ایجاد بکنه
و یک مقدار کاهش ریسک سیستماتیک، روابط حسنه، واردات تکنولوژی، واردات در واقع تجهیزات و ماشینالات تولیدی، روابط گردش مالی بسیار درسته، در واقع گردش مالی بانک‌ها و روابط بین‌المللی رشد و رونق بسیار خوبی داره. شرکتی که 12 میلیارد دلار بوده الان 1 میلیارد دلاره و امسال به نظر بنده برمیگرده به سودی که 5 سال پیش میساخته که 12 میلیارد دلار بوده. بازار بورس ما همیشه فرصت داره برای کسی که سواد و دانش و تجربه و تسلط و مهارت بسیار بالایی داره. خب آنچه شرط بلاغ بود با شما گفتم، خواه بند گیرید خواه پیشید، عزیز دلمید. اینجا یک مجموعه آموزشی دلیه، هدف و رسالت و وظیفه خودش میدونه و به هر کجا که رسیده لطف پروردگار میدونه. در چارچوب اخلاقیات و در چارچوب انسانیت، خودشناسی و خداشناسی، تک تک دوره‌های آموزشی در رسته‌های مالی رو با افتخار تقدیم حضورتون میکنه و با عشق. پشتیبانی که این مجموعه آموزشی انجام میده جزء پشتیبانی‌های درجه یکیه که شرکت بنز هم همچین پشتیبانی نداره. و هر دوره آموزشی که شرکت بکنید با خود بنده و تیم نازنین مجموعه آموزشی روز در ارتباط هستید و همیشه همراه شما هستیم و بستر آموزشی وحشتناک زیادی رو، اطلاعات عظیمی رو، اطلاعات درجه یکی رو، اطلاعات بروزی رو تقدیم حضورتون میکنیم تا شاهد موفقیتاتون باشیم. اگر دنبال آموزش و تغییری اینجا به دردت میخوره، اگه فقط دنبال دوزار درشایی هستی اینجا به دردت نمیخوره. در انتها دوره حسابدار نخبه رو هر کسی مطالعه بکنه 3 ماه بعد میتونه بره سر کار. در حین کار هر سوالی هر مشکلی داشت ازم بپرسه. یه برادر کوچیک داره رو من همه جوره حساب بکنه. به تمام کسانی که مالیچی هستند و در رشته ها و کارهای مالی دارن خدمت میکنن دوره‌های آموزشی ما رو به عنوان هدیه تقدیم حضورشون بکنید و اگر مفتخر باشیم ببینن قطعا از شما سپاسگزار خواهم بود، چون ایدئولوژی و بینشی که بنده در دوره‌های آموزشی تقدیم حضور کردم یافت می نشود گشته این ما، آنچه یافت می نشود آنم آرزوست. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. با خدا باشید، بهترین ها نصیبتون بشه، از خدا بخواهید خودش برای شما همه چی رو مقدور میکنه. عزیز دلمید تا لایو بعدی، خدا نگهدار، خدا حافظ.